الان میگه میشه بریم تو اتاق با هم حرف بزنیم. منم خیتش میکنم میگم نه خیر نمیشه. میشه بریم تو اتاق با هم حرف بزنیم؟ حتما. با مامان بودم. مامان با شما بریم تو اتاق. نه با مامان خودم. شما تحصیلاتتون چیه؟ لیسانس دارم. واقعا؟ آره دیگه. ببخشید ولی من دانشجو دکتری ام. چه بهتر، من با ادامه تحصیل همسرم هیچ مشکلی ندارم. من مشکل دارم. من با ترک تحصیل همسرم هم هیچ مشکلی ندارم. کاملا دموکراسم. دموکرات؟ منم همینو گفتم. نه اینو نگفتیم. به هر حال من مشکلی ندارم. من با تحصیلات شما مشکل دارم. چرا؟ خب چون به هم نمیایم. منم دوست ندارم که با یه لیسانس ازدواج کنم. ببینید خب شما ظواهر نباید اینقدر براتون مهم باشه. همونطوری که من قیافه برام مهم نیست، شما نباید به مدرک اهمیت بدین. چی گفتین؟ منظورم اینه که ظواهر برای من مهم نیست. این اخلاق شماست که من دوست دارم. شما که 10 دقیقه هم نمیشه منو دیدین. باشه، کمیت مهم نیست، کیفیته که مهمه.